هشدار! توجه داشته باشید که تصاویر و فیلم‌های این مستند از سگ‌های ماقبل تاریخی صرفاً یک شبیه‌سازی هستند و کاملاً منطبق با واقعیت نیستند. با توجه به محدودیت منابع، این بازسازی‌ها تصویری نسبتاً نزدیک به این موجودات را ارائه می‌دهند. امیدواریم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. این قسمت مستند سگ‌های ماقبل تاریخی. ما سگ‌ها رو به عنوان بهترین دوستای خودمون میشناسیم. موجوداتی وفادار، مهربان و باهوش. اما به نظرتون تا بال فکر کرده این که اولین جد واقعی سگ‌های امروزی چی بوده؟ همیشه حرف از ماقبل تاریخ میشه، ما به موجودات عظیم و جثه فکر میکنیم و با خودمون میگیم که موجوداتی که امروزه وجود دارن در گذشته خیلی بزرگتر بودند. ولی نه، اصلا اینجوری نیست. ماقبل تاریخ به این معنی نیست که همه موجودات اون دوران غول‌پیکر باشن، بلکه بیشترشون کوچیک بودن و امروز اگه بزرگ هستن به خاطر تکاملایی هستن که طی میلیون ها سال در بدن اونها انجام شده. امروز قراره شاهد چیزی باشیم که تا الان فکر نکنم دربارش چیزی شنیده باشید. 16 میلیون سال پیش در دنیایی که انسان‌ها هنوز وجود نداشتن، موجود کوچیک و چابکی در میان درخت‌های جنگل‌های ماقبل تاریخ پرسه میزنه. اون یه شکارچی ماهر بود، با بدنی کوچیک اما قدرتمند و با پاهایی که همیشه آماده دویدن بودند و حتی چشمان تیزبین که در تاریکی شب به شدت می‌درخشیدند. اسم این موجود تومارکتوس هستش. این حیوان باعث شد که امروزه ما سگ‌ها رو بشناسیم، وگرنه هرگز سگ‌ها به وجود نمی اومدند. در این مستند به گذشته دور سفر می‌کنیم تا با اولین جد سگ‌های امروزی آشنا بشیم. امروز قراره مسیری که این موجود در طی میلیون‌ها سال طی کرد و دنیایی که در اونجا زندگی می‌کرد و نقش بزرگی که در تکامل سگ‌های امروزی داشت رو قراره از نزدیک ببینیم. پس آماده شید، چون قراره با هم سفری به میلیون‌ها سال پیش داشته باشیم، به دنیای تومارکتوس، اولین جد سگ‌های امروزی. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت. وقتی به سگ‌های امروزی نگاه می‌کنیم، اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که شباهت زیادشون به گرگ هاست. اما جالب اینجاست که بدونید که اولین جد سگ‌های امروزی بیشتر از این که به یک گرگ شبیه باشه، ویژگی‌هایی مثل راسوها رو داشته و جثه بدنش هم ترکیب بین روبا و شغال بوده. عجیب شد نه؟ تومارکتوس برخلاف سگ‌های امروزی بدنی جمع و جورتر و کشیده‌ای داشت. دمش بلند و انعطاف پذیر بود و پاهاش بیشتر مناسب دویدن سریع در میون بوته‌ها و حفره‌های بین زمین‌ها بوده، دقیقاً مثل راسوهای امروزی. اما چیزی که این موجود رو واقعاً خاص می‌کنه دندون‌هاش بوده. دندون‌های تیز و برنده. ولی دندوناش نه شبیه سگ‌های امروزی بوده و نه راسوها، بلکه دقیقاً دندوناش ترکیب بین این دوتا موجود بود. این حیوان یک شکارچی کوچیک بود که همیشه به دنبال طعمه‌های کوچکتر از خودش میگشت و وقتی هم شکارچی‌های بزرگتر از خودش رو میدید سریعاً مخفی میشد. در دنیایی که پر از شکارچیان غول‌پیکر بود، تومارکتوس موجود کوچیک و آسیب‌پذیری به نظر میرسید. اما اون یک رازی داشت که اون راز مهارت شکار بوده. برخلاف شکارچیان بزرگ اون زمان مثل گربه‌سانان اولیه یا خرسای ماقبل تاریخ، تومارکتوس روی قدرت، اندازه یا دندونای غول‌آسا حساب نمی‌کرد، بلکه اون روی سرعت، چابکی و هوش خودش حساب می‌کرده. این حیوان یاد گرفته که در سکوت حرکت کنه، رد پاهاش رو پنهان کنه و در لحظه‌ای مناسب با یک جهش سریع طعمش رو به دام بندازه. اما این تنها بخشی از داستان بود. تومارکتوس فقط یک شکارچی نبود، بلکه گاهی هم طعمه میشد. اون مجبور بود در این حال شکار کنه و از خودش هم محافظت کنه. یعنی در این حال هم باید حواسش به طعمه خودش باشه و هم از جون خودش مراقبت کنه. این مهارت‌ها اونو به یکی از شگفت‌انگیزترین شکارچیان اون زمان تبدیل کرده بود. ولی این مهارت‌ها به همین سادگی به دست نیومده بودند، بلکه طی میلیون‌ها سال تکامل تونست به این مهارت‌ها دست پیدا کنه. تومارکتوس شکارچی کوچیک و باهوشی بود که میلیون‌ها سال در دنیای وحشی دوام آورد. اون که اینقدر موفق بود، بس چرا امروز دیگه هیچ اثری از اون نیست؟
یکی از بزرگترین دلایل انقراض توماکتوس رقابت با شکارچیان جدید بود. با گذشت زمان حیوانات سریعتر، بزرگتر و قویتر وارد میدان شدند. سکسانان اولیه که بعدها به گورکا و سگ‌های امروزی تبدیل شدند، قدرت بیشتری در شکارهای گروهی داشتند و این باعث شد توماکتوس به تدریج از صحنه کنار بره. یعنی منظورم اینه که گروهی که از توماکتوس‌ها جدا شده بود به مرور تکامل پیدا کرده بود و به گورکا و سگ‌های امروزی تبدیل شده بودند و باعث شده بودند که غذا برای توماکتوس‌های اولیه کم بشه. اما این تنها مشکل اونها نبود. تغییرات آب و هوایی هم ضربه بسیار زیادی به این شکارچیان کوچیک زد. جنگل‌هایی که زمان خانه امن اونها بودن خشک شدن و جای خودشون را به دشت‌های وسیع دادند. دیگه خبری از پوشش گیاهی متراکم برای پنهان شدن نبود و پیدا کردن غذا خیلی سخت‌تر شده بود. با کاهش منابع غذایی و افزایش شکارچیان رقیب که حتی بعضیاشون از دی ان ای خودشون بودن، باعث شدن که جمعیت توماکتوس‌ها کم کم کاهش پیدا کنه. دیگه جایی برای اونا در این دنیای جدید باقی نمونده بود. اگر امروز یک سگ رو ببینید ممکنه که فکر کنید که اجدادش همیشه به همین شکل بوده. اما آیا اولین جد سگ امروزی یعنی توماکتوس واقعا شبیه یک سگ بود یا فقط شباهت‌های اندکی با این موجودات داشته؟ توماکتوس جثه کوچکتری از سگ‌های امروزی داشته. پاهاش کوتاه‌تر بوده و بدنش کمی کشیده‌تر بود و دمش هم بلند و انعطاف پذیر بوده و حتی بیشتر برای حفظ تعادل در حین دویدن از میان بوته‌ها ازش استفاده می‌کرده. اما چیزی که اون رو بیشتر از همه چیز به سگ‌های امروزی تبدیل می‌کنه ساختار دندون‌هاش بوده. اما کاملاً با اونها شباهت نداشتن و کمی فرق بود بینشون. رژیم غذایشون جوری بود که همه چیز خوار بودن. میتونستن هم شکار کنند و هم از میوه‌ها و گیاهان تغذیه کنند. اما بزرگترین شباهت اونها با سگ‌های امروزی مغزشون بود. توماکتوس از هوش بالایی برخوردار بود. مهارت‌های حل مسئله یا چالش‌های بیشماری رو داشت و حتی میتونست برای شکار و زنده موندن از استراتژی‌های هوشمندانه استفاده کنه. حتی امکان داره که شاید هم این ویژگی باعث شده که امروزه سگ‌ها بهترین دوستای ما باشن. هوش در دنیای حیوانات چیزی فراتر از شکار و بقاست. اما آیا توماکتوس فقط یک شکارچی معمولی بود؟ یا این شکارچی کوچیک مغزی باهوشتر از اونچه که فکرشو میکنید داشت؟ اولین نشونه هوش بالا در حیوانات قدرت حل چالش‌های مختلف بقا هستش. توماکتوس نه تنها شکارچی بود، بلکه میدونست چطور طعمه‌هاش رو غافلگیر کنه. اون حتی میدونست چطور مسیر حرکت شکارش رو حدس بزنه و با کمین‌های دقیق اونها رو گیر بندازه. اما فقط شکار نبود. اون احتمالاً قادر به یادگیری از تجربه‌هاش بوده. اگر یک مسیر پر از خطر رو پیدا می‌کرد، احتمالاً دفعه بعد از اون دوری می‌کرده. شاید حتی میتونست راه‌های میانبری برای رسیدن به آب یا غذا رو به خاطر بسپاره. یکی از مهمترین نشانه‌های هوش بالا در حیوانات برقراری ارتباط هستش. گرچه مدرک مستقیمی نداریم، اما برخی دانشمندان معتقدند که توماکتوس درست مثل سگ‌های امروزی میتونست با صداها و حرکات خاص با همراهانش ارتباط برقرار کنه. و حتی این هوش بالا با تکامل‌هایی که با میلیون‌ها سال پیدا کرد، بهتر و قوی‌تر شد. درست مثل سگ‌های امروزی. امروزی اگه سگ‌های شما باهوش هستن به خاطر اینه که اجدادشون این قابلیت رو داشتن. امروزه سگ‌ها به وفاداری و زندگی گروهی مشهورند. اما آیا این ویژگی‌ها از همون ابتدا در اجدادشون یعنی توماکتوس‌ها هم وجود داشت؟ با اینکه توماکتوس جثه کوچیکی داشته، اما احتمالاً تنها زندگی نمی‌کرده. شواهد اخیر نشون میدن که این موجودات مثل برخی از سکسانان امروزی در گروه‌های کوچک یا خانوادگی حرکت می‌کردند. زندگی گروهی برای این موجودات یک مزیت بزرگ بود. اونها میتونستند با هم شکار کنند، از یکدیگر مراقبت کنند و در برابر شکارچیان بزرگتر شانس زنده موندن خودشون رو بیشتر بکنند. اما مهمترین بخش زندگی اجتماعی اونها برقراری ارتباط بود. احتمالاً توماکتوس‌ها مثل سگ‌های امروزی با استفاده از صداها، حرکات بدن و حتی بویایی‌های قوی که داشتند، پیام‌هایی رو به یکدیگر منتقل می‌کردند. در دنیای مدرن سگ‌ها در خانه ما زندگی می‌کنند. در کنار ما راه میرن و به راحتی غذا پیدا می‌کنند. اما اگه به 16 میلیون سال پیش برگردیم، اجداد اونها یعنی توماکتوس‌ها در دنیای کاملا متفاوت زندگی می‌کردند.
توماکتوس در دورانی زندگی میکرد که زمین هنوز در حال تغییر بود. جنگل‌های پهناور، چمنزارهای پراکنده و رودخانه‌هایی که پر از موجودات باستانی بودند، خونه اونها بود. اما این دنیا بیرحم بود. شکارچیان غول‌پیکر مثل هنیودونس‌ها و گربه‌سانان باستانی در کمین بودند و هر لحظه ممکن بود که زندگی یک توماکتوس به پایان برسه. اما تنها شکارچیان نبودند. تغییرات آب و هوایی هم دشمن توماکتوس‌ها بود. زمین در حال گرم شدن بود و بعضی از قسمت‌ها و بعضی از زیستگاه‌هاشون کم کم داشتن ناپدید می‌شدند. اما توماکتوس‌ها برای زنده موندن باید با محیط جدید سازگار می‌شدند و بعضی از اونها به گروه‌های جدیدی تبدیل شدند و تکامل پیدا کردند. مسیر تبدیل شدن توماکتوس‌ها به سگ‌های امروزی سفر طولانی و پیچیده‌ای هستش. پس از توماکتوس‌ها نوادگان اونها شروع به تغییر کردند. بعضی از اونها پاهای بلندتری پیدا کردند، دندانهایشون تیزتر شدند و برای زندگی در دشت‌های باز سازگار شدند. با گذشت زمان این موجودات به سگسانانی مثل بروفاکوس‌ها و در نهایت به کندایی‌های اولیه تبدیل شدند. اما یک اتفاق بزرگ مسیر تکامل اونها رو تغییر داد. اینجا بود که انسان‌ها وارد صحنه شدند. بعضی از سگسانان اولیه به جای فرار به انسان‌ها نزدیک شدند. اونا متوجه شدند که کنار انسان‌ها غذا و امنیت بیشتری دارند. و این آغاز رابطه‌ای بود که هیچ حیوان دیگه‌ای تجربهش نکرده. سگ‌های اولیه به شکارچیان کمک کردند، از قلمروهاشون محافظت کردند و در کنار اونها غذا و سرپناه به دست آوردند. و حالا با گذشت میلیون‌ها سال، سگ‌ها دیگه شکارچیان تنها نیستند، بلکه وفادارترین همراهان انسان‌ها شدند. همه اینها با یک شکارچی کوچیک به اسم توماکتوس شروع شد. حالا یه سوال هیجان انگیز پیش میاد. به نظرتون ممکنه که توماکتوس، این شکارچی کوچیک و باستانی، دوباره زنده بشه؟ این ایده شاید شبیه به فیلم‌های علمی تخیلی به نظر برسه، اما دانشمندان واقعاً در تلاشن که گونه‌های منقرض شده رو دوباره به زندگی برگردونن. اولین قدم برای این کار کشف دی ان ای سالم از توماکتوس‌ها هستش. اما این چالش بزرگیه، چون برخلاف ماموت‌ها که در یخ‌های قطبی حفظ شدن، فسیل توماکتوس‌ها معمولاً دی ان ای سالمی ندارن. اما راه‌های دیگه‌ای هم وجود داره. دانشمندان میتونن ژن‌های سگ‌های امروزی رو بررسی کنن و با کنار هم گذاشتن قطعات اطلاعات ژنتیکی گونه‌های شبیه به توماکتوس رو بازسازی کنن. این دقیقاً همون کاری هستش که برای بازگرداندن پرنده دودو در حال انجام هستش. اما یک سوال مهم وجود داره. حتی اگه بتونیم توماکتوس ها رو بازسازی کنیم، به نظرتون جایی برای اونا توی این دنیای امروزی وجود داره؟ محیط زندگی این حیوان تغییر کرده، شکارچیان جدیدی جای اونها رو گرفتن و امکان داره که اونا دیگه نتونن در این دنیای مدرن زندگی کنن. و این بود داستان توماکتوس، اولین جد سگ‌های امروزی، موجودی که میلیون‌ها سال پیش روی زمین راه میرفت و شکار میکرد و راهی رو هموار کرد که امروزه ما سگ‌های امروزی رو، یعنی دوستان صمیمی خودمون و وفادارمون رو بشناسیم. جهان ما همیشه در حال تغییر هستش و هر موجودی که امروزه میشناسیم بازمانده ای از گذشته شگفت انگیز است. اما هنوز سوالای زیادی باقی مونده. حالا نوبت شماست. فکر میکنید که توماکتوس امروز زنده بود چه شکلی بود؟ آیا میتونست در دنیای مدرن امروزی دوام بیاره؟ نظرات جالب خودتون رو توی کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید، چون دوست داریم بدونیم که چه چیزی از این موجودات شما رو درگیر کرده. اگه از این مستند خوشتون اومد، لایک کردن این ویدیو رو یادتون نره، چون این کار نه تنها به ما انرژی میده، بلکه باعث میشه این مستند به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. اگه به دنیای موجودات ماقبل تاریخی علاقه دارید، حتما کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید، چون ما هر هفته با یه ماجراجوی جدید برمیگردیم. تا درود دیگر، خداوند یار و نگهدارتان.